بیاییم که کمی توجه بکنیم به این لقمه های خودمان. خیلی جدی هست این نکته، واقعا خیلی درد آور است، خیلی درد آور است. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود یأتی علی الناس زمان یأکلون الربا. مولای صاحب ما یک اولی را گرو گرفتیم، خب 500 باز کرام اتمامی جواز داره. با خدا میشه شوخی کرد؟ با خدا بازی، با خدا فریبکاری. کرای اولی 5000 ما 500 میتون میشه. مولای صاحب عزیز دل من، با خدا فریبکاری نکن، خدا میداند. میگه میشود حلال، حلال نمیشود. رسول خدا فرمود یأتی علی الناس زمان یأکلون الربا. زمان به امت من فرا میرسد که سود را میخورد، راحت یا به گرو یا به غیر گرو سود را میخورد. فمن لم یأکله، کسی که سود نمیخوره، اصابه من غباره، بر از او غبارش میرسه. مولوی صاحب همین روز یک ختم داریم خیرات، یک عروسی است، به عروسی ما تشریف ببر. این پول از قرضه از بانک کشیده. این مولوی صاحب بیچاره هم رفتم بالا میشینه که یالی این مسلمان خب به من نان میاره دیگه، شاید از حلال باشه، خبر نداره که لقمه های مولوی صاحب زد گد بچت. پس گریه های مولوی صاحب قبول نمیشه. مولوی صاحب لقمه حرام خورده. فرمود و من لم یأکله، کسی که نخورد سود را، اصابه من غباره، دیگران به اون میخورانند، از غبارش به اون چیزی میرسد. باور بکنین عزیزان من، با اینقدر تاثیر داره این لقمه ها. گاهی وقت حرص پول، گاهی وقت حرص جا، حرص تعمیر، قصر، موترها، اینها آدم را به بدبختی میکشاند. ما چرا دروغ میگیم؟ ما چرا سود میخوریم؟ چرا رشوه میستانیم؟ به خاطری که پول زیادی به دست بیاوریم، خود را به آسایش برسانیم، به آرامش برسانیم. به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد به معصیت آرامش نیست. السلام علیکم برادران و خواهران اسلامی. اکنون یک قسم برادران و مادرها و خواهرها در حج با رضایت الله رسیدند و دعاگوی ما و شما هستند. و اگر شما نیز نیت سفر به حج عمره را داشته باشید، پس فرصت را از دست ندهید. در نامرهای روی اکران بوده مراجعت نمایید و اگر از نام کانال ما روی فردا گیرید، باز کمتر ارزانتر خواهند کرد. الله نگهبانتان باشد. معصیت گناه یا ضرر دارد، ناآرامت میکند، امنیت تو را از دست تو میگیرد. این گناه سه تا خرابی دارد: ضرر دارد، امنیت را از تو میگیرد و تو را بدبخت میکند. یعنی اونهایی که حرام خوردن در کشوری که حرام در اونجا شیوع پیدا نکنه، اون کشور امنیت خود را از دست نمیدهد. الله در قرآن گفت، الله دروغ نمیگه. الله فرمود تا زمانی که امت، تا زمانی که بنده های من از سمت دین دور نروند، تا اون زمان از آسمان زمین برایشان رزق را میبارم. یأتیها رزقها رغدا من کل مکان، از کل مکان به اونها رزق میاد. فکفرت بانعم الله، وقتی که اونها ناشکر شدن، ناسپاس شدن، معصیت کردن، فاصابها لباس الجوع والخوف، الله میفرماید ناامنشان میکنم، یک ناامن میکنم و نان را از دهنشان میگیرم. یعنی گرسنه میشن، فقیر میشن. بازرگان از سرزمین عراق و ایران گاو میخرید میبرد به سرزمین سوریه میفروخت. عدالت السما یک کتاب است از علمای عرب نوشته کرده. این داستان اونجا میآورد. میگه بازرگان بود بسیار مرد خوب و صالح، از سرزمین ایران و عراق گاو میخرید میبرد به سرزمین سوریه میفروخت. در مسیر همین تجارت خودش در یکی از روزهای زمستانی در یک صحرای سر خورد که هوا خیلی سرد بود. هوا خیلی سرد بود. این تلاش کرد که از این صحرا زود بیرون شود، اما صحرا طولانی تر بود. چند دانه گاوش داخل این صحرا مردن، حرام شدن. 4 تا گاو باقی ماند تا به شهر حلب رسید. وقتی به شهر حلب رسید، شب تاریک شده بود. گفت جای پیدا بکنم که شب اونجا اتراق بکنم، شب اونجا بگذرانم و این علف هم برای گاوان خود پیدا کنم که اینها زنده بمانند و وقتی که صبح شد یک راهی برای خود پیدا میکنم. میگه رفت خانه کسی را قلباب کرد، دروازه کسی را که این صاحب این خانه فقیر هست، 1 روز نان دارن و 3 روز نان ندارن. فقیر دروازه را باز کرد. گفت چی؟ گفت مهمانی هست، یک تاجر از مسیر راه مانده، میخواد که شب پیش شما باشه، مهمان کار ندارین؟ بفرمایید. گاو داخل شد، صاحبش هم داخل شد.
مهمان دیگه. علف آوردن، گیاه آوردن، به گاوایش دادن و خودش هم غذای درست کردن، این طرف و آن طرف غذا آماده کردن، شروع کردن مهمانی، غذا میخوردن، صحبت میکردن، با هم میخندیدن. این تاجر شروع کرد تمام سفر خود را قصه کرد که من تاجر هستم، از عراق ایران میایم میرم به سرزمین سوریه. صاحب خانه متوجه شد که این تاجر خیلی پول هم همراه خود دارد، فقیر بودند. همین که این حرکت کرد رفت داخل خانه خودشان، وقت خواب نزدیک شد رفت داخل خانه، فرزند بزرگش پیش مهمان ماند و زن و شوهر رفتن داخل خانه میخواستن بخوابند. زن به گوش شوهرش زمزمه کرد که شوهر گرامی من، ما چقدر مدت است که این فقر و بیچارگی به سر میبریم، بهترین لقمه چرب را خدا نصیب ما گردانیده، خدا نصیب ما گردانیده. امروز مردم حرام میخورن، میگه خدا نصیب گردانیده، حرام خدا نصیب گردانیده. الله میگه داده دیگه، نمیگه بچه کی هستی. نه عزیز من، نه. الله جل مجدود در قرآن چیز دیگر میگه، ما چیز دیگر فهمیدیم. ایحسبون ان ما نمدهم به من مال و بنین نسارع لهم فی الخیرات بل لا یشعرون. الله میفرماید وقت دروازه های نعمت بر روی بعض بنده ها باز میشوند، اینها از نعمت ها استفاده میکنن. چی میگن؟ خدا دروازه های برکت را بر روی ما باز کرده. الله چی میفرماید؟ اینها نمیدانند که این درهای برکت نیست، این درهای عذاب است که پی هم اینها را به هلاکت میبرم. من خیلی ها بودن پول خیلی غلمبه به دستشان آمد، اختطاف کردن، قتل کردن، غارت کردن، مسلمان را کشتن با پول خودشان. اما قسم خدا ذلیل و زبون از این دنیا برد که از به تشنگی و گرسنگی جان دادن، پولشان هیچ درد را دوا نکرد. گفت که لقمه چرب آمده به دست ما، گفت پول این تاجر را میگیریم، گوش هم میگیریم، خلاص زندگی ما از این بر و به اون بر میشود. این مرد گفت که مهمان ماست، با مهمان که نمیشود از پیشش بزرگ بگی چطور میگیره، خود نمیده با ما. گفت بکش. گاهی وقت متوجه اگر نباشیم دوستای نزدیک ما دشمنان ما هستند. زن به شوهر میگه بکشش، اون فلانی گودال و چقوری اوجه هست، دفنش میکنم، هیچ کس هم نمیدونه از کجا آمد. شب تاریک داخل خانه ما شد، هیچ کس متوجه نمیشه. مرد گفت این کار را من نمیتوانم. گفت تا چی وقت تو با بدبختی زندگی میکنی؟ بهترین فرصت به ما و شما رسیده، بکش، این همه پول ثروت بگیر، زندگی خودت، زندگی فرزندت، زندگی من را درست بکن. در وقت ضرورت زن میگه به شوهر، در وقت ضرورت از حرام هم استفاده میشه. ضرورت هست دیگه. شیطان که خیلی راه ها را بلد است، خیلی راه ها. امام فخرالدین رازی رحمت الله علیه، یک مطالبه بکنم. امام فخرالدین رازی رحمت الله علیه در تفسیر خود مفاتیح الغیب می آورد که عالم صحبت میگه در سخنرانی، در وقت صحبت گفت ای مسلمان، وقتی تو صدقه میدهی در راه الله 70 تا شیطان را شکست میدهی. چند تا؟ 70 شیطان را شکست میدهی وقتی تو صدقه در راه خدا میدهی. یک مرد از میان جمع از جای خود بلند شد گفت امروز 70 تا شیطان را من شکست میدم. رفت داخل خانه، دامن خود را پر از گندم کرد، میخواست که از خانه بیرون شود. زنش گفت بخیر. کجا؟ گفت من میخوام امروز 70 تا شیطان شکست بدم. گفت پرت ما از گرسنگی موریم، 70 تا شیطان شکست بدیم. پرت. هرچی این مرد اصرار کرد که این گندم را ببرد نتوانست. آخر دامن خود را خالی کرد. پس دوباره با گردن شکسته آمد در گوشه مجلس نشست. مولویش پرسان که چرا از میان صف خیستی؟ گفت جناب مولانا رفتم که 70 تا شیطان را شکست بدهم، اما مادر شیطان مرا شکست داد. مادر شیطان مرا شکست. البته دور از مادرها و خواهرای خوب من باشد، اونهایی که واقعا این گونه فکر میکنن که فقط بر رفاه و آسایشی شوهر ما برسد، شوهر ما آرام باشد، بلا در پسش که از کجا می آید، این که آخرت چی میشه، به آخرت ما کار نداریم. نه عزیز من، به خدا خیلی خطرناک است. آخرت، عذاب قبر، سؤال نکیر و منکر، 1 ساعت در جهنم. اگر کل دنیا را فدیه بدی 1 ساعت به جهنم را نجات پیدا بکن، این کار را بکن. جهنم جای بسیار سختی است. گفت که بکش، بعد در یک چقوری دفنش میکنیم. این مرد با دستان لرزان کارت را گرفت، تیز کرد، زنش دل تسلایی میداد، اشکال نداره وقتی ضرورت است.
خب هر دوتا حرکت کردن آهسته آهسته. اول شب بچهش به طرف راست خانه خواب میکرد، مهمان به طرف چپ خانه خواب میکرد. جای انداخته بودن، به بچه گفته بودن طرف راست، به مهمان گفته بودن طرف چپ. حرکت کرد، آمد داخل خانه شد، فهمید که مهمان طرف چپ خواب است، پسر طرف راست خواب است. آهسته به طرف چپ حرکت کرد، لمس کرد بدن مهمان را نرم تا اینکه رسید به گلونش را برید. بعد از اینکه گلون را برید، میخواستن که جسد را انتقال بدهند که دیدن فرزند خود را ذبح کردن. نیت بعد هرچی کنی بخواد کنی. ببینین عزیزان من، این حرص، این نفس انسان رو به کجا میکشاند؟ دیدم که فرزند خودشان را گلونش را بریدن، هر دوتا فریاد زدن و بیهوش به زمین افتادن. آمد اساکر حکومت هر دویشان را برد. اینهایی اگر به نفس، با هوای نفس گوش بکنیم، با آواز این نفس گوش کنیم، ما را تباه میکند، ما را برباد میکند. عزیز من، بنابراین رسول صلی الله علیه و سلم فرمود زمان به امت من فرا میرسد که امت من باک این را ندارد که این لقمه‌ای که میخورد از حلال است یا از حرام. رسول صلی الله علیه و سلم در جای دیگری میفرماید اونهایی که بیباکانه رفته غذا برمیدارن، بیباکانه درآمد دارن، توجه نمیکنن از کجا هست، الله رب العزت و الجلال هم توجه نمیکند که از کدام دروازه جهنم اینها را وارد جهنم بکند. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه، این شخصیت بزرگ، این کسی که بعد از رسول صلی الله علیه و سلم مقام دوم را کسب می کند، دوم نمره است در اسلام. صدیق اکبر چیکار کرده است؟ کسب صداقت و پاکی دارد که هر روز وارد خانه می شد، غذا را می خورد، پیش از این که بخورد پرسان می کرد از اهل خانواده اینو از کجا آوردین. غلام داشت، از غلام پرسان میکرد. غلام تا مفصل بیان نمیکرد که این غذا را از کجا آماده کرده، لب به طعام نمیزد. روز از روزها صدیق اکبر وارد خانه شد و روزه بود، گرسنه بود، یک لقمه را سریع برداشت و در گلون خود گذاشت و قورتش کرد. بعد متوجه شد که من پرسان نکردم، از غلام پرسان کرد که این را از کجا کردی؟ غلام گفت که بزرگوار، من در زمان جاهلیت کهانت میکردم. کهانت بخشیگری. ای عزیزانی که پیش بخشی می روین خوب دقت بکنید. ای کسانی که فال می بینید، ای کسانی که کف شناسی می کنید، ای کسانی که پیش حاضرات چی می روین که من حاضرات می کنم، این را بدانید که رسول خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید مخصوصا مادران و خواهران من که کارشان سحر و جادوگری هست، اکثرشان البته دور از خوبایشان باشد، این را خوب بشنوند. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من اتا کاهنا، کسی که پیش بخشی می رود، پیش فالبین و کفشناس و رمال می رود، نامش هم گذاشتن ملا. پیش ملا رفتیم. چرا عزیز من این توهین کلان رو به علما میکنین شما؟ پیش یک جادوگر می رود میگه پیش ملا رفتی؟ او یک مرغ سفید کار داره، یک مرغ سیاه کار داره، یک دونه گوسفند کار داره. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود من اتا کاهنا، کسی که پیش کاهن و رمال و کفشناس و ساحر و جادوگر می رود، فصدقه بما یقول، چیزی که او میگه ای قبول میکنه. کف دستت میبینه تو دوتا زن میگیری، مچم چی میشی چی نمیشی، همین کل گپا رو میزنی ای قبول میکنه. فقط کفر بما انزل علی محمد، با قرآن این انسان کافر شده است. یک بار بگو نعوذ بالله، این با قرآن کافر شده است. میدانین اگر یک بخشی در یک منطقه بخشیگری میکنه و دست از این کار بر نمیدارد و اهل این منطقه من نمیکنند، البته یک نکته را برات بگویم، تعویض مشروع اجازه هست. تعویض مشروع اجازه، کسی را میخواند آیات قرآن مشکل ندارد، اجازه است. اما اونهایی که در بین زن و شوهر جدایی میاندازند، سحر و جادو میکنند بین خسر و خشوع و داماد و اینها سحر و جادو هست. کسی که این کار را میکند پناه بر خدا، من که میترسم بگویم کافر شده، ولی پناه بر خدا در خطر کفر قرار میگیرد. گفت که من در زمان جاهلیت، غلام حضرت صدیق اکبر گفت در زمان جاهلیت کاهن بودم، کهانت میکردم به دروغ، در منطقه رفتم کهانت کردم و اون صاحب منطقه خوب شده، من یادم رفته بود، امروز گذر من به همون منطقه افتاد، به من تحفه دادن از همون کاری که کرده بودم. این غذا را از اونجا درست کردم.
حضرت صدیق اکبر ویل بر تو، هلاکت بر تو، مرا هلاک کردی، مرا تباه کردی. دست مبارک خود را داخل گلون خود داخل کرد، هرچه فشار داد اون لقمه ای که رفته بود، چون روزه بود شکمش گرسنه بود، اون لقمه بیرون نیامد، نتانست که اون را بیرون بکند. هرچه انداخت که بیرون بیاندازد نشد. کسی برش گفت که ای بزرگوار آب بنوش، خوب آب بنوش تا شکمت خوب پر شود، بعد دست خود را به گلون خود بیانداز، تمام آنچه خوردی بیرون می شود. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه مبارک شروع کرد به آب نوشیدن. آنقدر آب نوش شکم مبارک زیاد بزرگ شد، بعد دست خود را انداخت، تمام آنچه خورده بود بیرون ریخت. کسی برش گفت تو خود را به قتل میرسونی به خاطر یک لقمه؟ گفت به خدایی که محمد را به رسالت فرستاد، اگر این بیرون شدن این لقمه به اندازه قیمت جان من تمام میشد، من جان میدادم این لقمه را بدن میکشیدم، من جان میدادم، ولی این لقمه را از بدن خود بیرون میکردم. چرا؟ که از رسول خدا شنیدم لن يدخل الجنة لحم نبت من سحت. میگه من خیلی خوب خوراک دارم، یکی حلال است و حرام است و پروایش ندارم، خیلی خوب چاق شدم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود هرگز داخل جنت نمی شود اون بدنی که تغذیه شده، نمو پیدا کرده از حرام، هرگز داخل جنت نمی شود. گفت من این حدیث را از پیامبر شنیدم، اگر به اندازه قیمت جان من تمام شود، من این لقمه را از بدن خود میکشیدم.